توی این ویدیو سر میزنم به خیابون داریوش و سری از بازار موبایل و صوت تصویری سعی میکنم در بیارم و پای در دل مغازه‌دارا بشینم. بعضیاشون از افزایش قیمت 100 تا 120% میگن، از افزایش اجاره مغازه‌شون تا 3 برابر 2 برابر میگن و اینکه اوضاع بازار فوق‌العاده خرابه. تو این روزهای بعد از جنگ و ممنوع شدن نوادرات از امارات خیلی داریم اوضاع سختی رو توی بازار لپتاپ و موبایل میگذرونیم. تو این ویدیو با من همراه باش. سلام به همه بیننده‌های عزیز، ایرانی‌های ایران و خارج از کشور. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. کاکو جون، امروز اومدیم خیابون داریوش. داریوش به چی معروفه؟ به دوربین فروشی‌هاش و علل خصوص موبایل فروشی‌هاش و لوازم صوتی تصویریش. البته دیگه به آن صورت دیگه دوربین فروشی نداره. قبلا بیشتر بودم، دید اکثرا تعطیل کردن. فکر کنم نهایت 2-3 تا دوربین فروشی دیگه توش بیشتر نباشه. بیشتر همون موبایل فروشی و صوتی تصویری. حالا چرا اومدیم اینجا؟ توی اوضاع دلار و جنگ و اینا، مخصوصا صادرات دبی که دیگه به ایران ممنوع شده، بازار موبایل یه تکون عجیبی خورده. قیمت‌ها وحشتناک بالا رفته. اصلا دیگه موبایل ضعیف‌ترین، یعنی موبایل که دیگه دست آدم یه کاری بکنه، یه مارکی هم داشته باشه، مثلا آنری، مارکو چینی هم بیشتر منظور ما، آنری، شیائومی، چیزی دیگه از 40-50 تومن شروع میشه. دقت کردین؟ تا 5 ماه پیش با همین 40-50 تومن شد یه میان ردی خوبی خرید. الان اقتصادی ترین گوشی‌ها از 40-50 تومن شروع میشه. چقدر مغازه قشنگه، تخصصی بک کاور و سیم و لوازم جانبی کلا. برای همین اومدیم یه سوالی بپرسیم، کمی از این بازار موبایل سر در بیاریم. اولین بارم اصلا دارم روی بازار موبایل مانور میدم. قصدم هم نیست که اصلا این ویدیوها ادامه دار باشه، نه، ولی اتفاق عجیبی افتاده دیگه. کلا لوازم برقی و الکتریکی اینا خیلی افزایش قیمت عجیب و غریبی داشته. یا حالا موبایل یه استفاده روزمره هممون بیشتر حس میشه. خب، پاساژ پردیس. امروز هم به اتفاق دوست عزیزم آقای خوش صدامون هستیم که توی 1-2 تا ویدیو اخیر همراهیمون کردن. کلا پایه این روزای مثل شیرازی شده ایشون. الان هم داره با ایما و اشاره به هم میگه خب چقدر پول بهم میدی؟ خجالت هم نمیکشه. الان مثلا یه سامسونگ میان رده شده 80-90 تومن. سامسونگ اقتصادیش مثلا A0607 مثبت 40 میلیون. خلاصه اوضاع عجیبیه. حالا سعی میکنیم پای در دل چند تا از این مغازه‌دارای گوشی فروشی هم بشینیم ببینیم کلا تو این چند ماه اوضاع چقدر تکون خورده. حالا من چیزی که اطلاعاتی که دارم به شما میدم صرفا تو سایت ها و اینترنت دیدم. از زبون خودشون بشنویم شاید متفاوت باشه. میخواستم بدونم توی چند ماه اخیر خب افزایش قیمت ها چجوری بوده؟ تا چند درصد مثلا افزایش قیمت داشتیم تا قبل از جنگ و بعد از جنگ؟ نزدیک 120%. یعنی بیشتر از 2 برابر. مثلا یه موبایل اقتصادی مثلا بیایم رو A07 سامسونگ مثلا. A07 سامسونگ قبل از جنگ که نه، همین یه ماه اخیر خب 12 و خورده بود، الان شده 21 و خورده 2 تومن. فوق. 12 A37 اینا هم چطور؟ 36 37 نمیدونم. 36 رو پایه 40 خورده بود، الان رو پایه 60 خورده نزدیک 70. 56 هم که 56 از رو
59 تومن رفت تا 95 تومن تا 100 تومن. تا 110 هم رفت. الان رو پایه 84 5 تومن. پس وحشتناک بوده اوضاع. نگم برات. اوضاع کاسبی چطور شد؟ برای خیابون داریوش هم من نگاه اوضاع چه کاسبی کاه چه سبی. یعنی فروش مثلا تو ماه اخیر 2 ماه اخیر چقدر افت چقدر وقت الان اینجایی؟ 20 دقیقه است نه؟ توی 20 دقیقه یه نفر اومده بگه سلام. آخرین فاکتورم دوشنبه هفته پیش بود. یه هفته پیش. بازم دوست داری از کاسبی برات دیگه؟ سمون چی بپرس؟ او هم تازه به همکار فاکتور کردم با 2 میلیون تومن خیر. هفته پیش که میگم اجاره‌مون هم الان اومدن تقریبا 3 برابرش کردن. از قبل از جنگ تا بعد از جنگ؟ نه الان که اومدن با همون تمدید کنن 3 برابرش کردن. اجازه است بگید. اوکی. رو پای 200 تومن. اجاره فقط 200. آقا ولم کن. دستم در اگه با هم صحبت کنیم مثل من افسرده میشه گریه میکنم. بذار شاید یه اتفاقی افتاد، شاید یه طوری شد ما که روزگارمون سیاه شد توی بازار موبایل. مثل شیرازی یوتیوب فالو سابسکرایب مثل شیرازی میرم حالا تو پیجتون. نه اون میره تو یه مثلا چند روز میذارم تو پیج. ایوه بذارش. آقا دستم دمت گرم لطف کردی. خب اوضاع بد نیست، اوضاع گریه‌آور، اوضاع وحشتناکه. 200 میلیون بدی اجاره، 200 میلیون پول خالص میدی اجاره، بعد چیش برای خودت. یعنی تو چقدر باید بفروشی؟ چند تا موبایل باید بفروشی؟ کم کم باید بفروشه. اگه مثلا همش اقتصادی بفروشه مثلا کم کم باید 10 تا بفروشه. آفرین. تا 10 تا میشه پول اجاره رو. باید خب موبایلم جاش بذاره دیگه. همون دیگه، هم باید چی بخره، هم وسایل خودش هست. اگه قسط مسی نداشته باشه. راست میگی، نگاه اکثرا هم خلوتن. چه افتضاحی. بریم بندگان خدا هم بپرسیم. بازار موبایل خوب نیست دیگه، خیلی گرون شده جنسا. مثلا توی چند ماه اخیر مثلا قبل از جنگ تا بعد از جنگ خب چقدر افزایش قیمت داشتیم؟ تقریبا 60-70%. 60-70%. بعد مثلا موبایلی که مثلا اقتصادی بودن، میان رده بودن، مثلا بیایم روی شیائومی مثال بزنیم، موبایل چینی. مثلا اونا یه مثال خودتون برام میزنید، مدلشو برام میگید. مثلا ریدمی A5 که ارزون‌ترین گوشی شیائومی بود 10-12 تومن بود با 14 تومن، الان شده 21 تومن. تا قبل از جنگ شد 2 برابر شده. الان 70% اومده دیگه. یعنی الان هم که توافق شد و اینا هم هیچ تأثیری مثبتی نداشته نه؟ میگن توافق شده ولی خب فرقی نکرد. من بیشتر به خاطر امارات و اینا که چیز شده. کلا نمیدونم این گرونی مثلا ربطش به دلاره، ربطش به سیاسته. چون دلار رو زمان 180 تومن بود الان شده 170 تومن، جنسا 70-80% رفته روش. دلیلش چیه واقعا؟ نمیدونم. بعد خدمتتون که عرض کنم اوضاع کسب و کار چطور؟ این کسب و کار دیگه نمیدونیم واقعا داریم چیکار میکنیم. میگذره. یعنی نمیدونیم سود ضرر، بخریم بفروشیم، بلا تکلیفیم واقعا. بلا تکلیف ثباتی وجود نداره. اجازه است که بپرسن اجاره مغازتون هم چقدره؟ اجاره مغازه هم الان رو پای تقریبا 100 تومن. میتونید هندلش کنید الان با این اوضاع؟ این مال پارسال بوده متاسفانه. هنوز تمدید نکردم. بیشتر هم احتمال داره. بله 100%. وقتی که همه چی اینجوری میره بالا معلوم هم نیست از کجا 100% رو اجاره خونه، مغازه، همه چی تاثیر میذاره. آقا در دلی چیزی که من نپرسیده باشم دوست دارید بگید؟ نه ولی خب امیدوار که دیگه امیدم نداریم واقعا. تلخ بود. تو یوتیوب مثل شیرازی ما سابسکرایب کن، ویدیوتون رو میذارم. دستونم در نکنه. لطف کردیم، متشکرم. این هم یه پاساژیه که بیشتر لوازم برقی و تعمیرات و اینا هست.
این پاساژهای قدیمی هم وای به خود چه داره. یه حال باحالی داره. خلاصه که زندگی تو ایران خیلی سخت‌تر از قبل شد. حالا این میگم مثبت 40-50 میلیون برای بیننده‌های خارج از کشور قابل لمس باشه، یعنی حدوداً مثلا یه موبایلی بخری مثبت 40-50 میلیون مثلا میشه تقریباً 200-300 دلار، همین ماده. و این 200-300 دلار مثبت 40 میلیون پول 2 ماه یک کارگری که هیچی نخوره، اجاره نده و بعد 2 ماه میتونه یه موبایل فوق اقتصادی بخره که موبایل اینجوری هم خیلی موبایل با دوامی نیست. خب کنم حرف بزنم. من نه فکر کنم میشه اصلی گفتم بعد میگه چی میشه. حالا میگم میکنم فهمیدم میشه موبایل پیش بریم. شما یه فیلم هندی رو نگاه میکنه. هیچ وقت طرفدار فیلم هندی نتونستم بشم. تو شدی؟ نه البته شاید مثلا بعدش خوب باشه. همین PS5 رو میبینید این خب علاقه‌مندی خیلی از پسرها و نوجواناست. کنسول بازی. این مثلا اوایل که اومده بود 20 میلیون بود. رفت تا 40 میلیون، 50 میلیون. الان 100 خورده میلیون. و تا قبل از جنگ مثلا 80 تومن بود. یه پاساژ دیگه گوپرو قبل اینم 40 میلیون. این دوستمون میخواد یه دوربینی بخره گوپرو. مثلا میگه تا قبل 40 میلیون بود، الان شده چند؟ 70 میلیون. علی نگاه دلار 70. یعنی افزایش قیمت 60-70% چیز کمی نیست تو 2-3 ماه 4 ماه ها. اوضاع عجیب و غریبه. بکنم سر شلوغه. ولی معمولا مغازه 1-2 نفر توشون بیشتر نیست، مشتری آنچنان من نمیبینم. حالا یه فروشنده بهمون گفت افزایش قیمت ها 110-120%، یکیشون گفت 60-70%. بذاریم این کسی هست بپرسین ازش. نه من سعی میکنم حداقل با یه نفر هم صحبت کنم ببینم چجوری اوضاع. خیلی چیزی گفتیم چی گفت؟ یه باریه بده دیگه خجالت بکش. کارخان داره. بکش بزن پول بیشتر کن. چه؟ یه پول بیشترش کن. بیشتر بده. راست میگم به قرآن مادر مریض در اون اینجا. دل مردم بهش شاد میکنه. دست مادر اما زودی باش. اما خب نیستش. اینا خیلی بده. یک پول بیشتر بدن مادرم مریضه. چقدر؟ نمیدونم. بگو. 50. حال کرد یا نه؟ این همون دوست عزیزمونه که دارن داره کارت میکشه. خفتش کردن. عکسش گرفتی؟ بعد کارت کشیدن کارتو؟
بیا. خب در خدمت آقای قاسمی هستم. من قبلا یه بار به مغازه‌شون اومدم، یه ویدیو هم گرفتم از مغازه‌شون، ولی الان که دیدم آشنا هستن گفتم یه باری هم بهشون سر بزنم، یه چند تا ازشون بپرسم. متشکرم. اوضاع بازار قبل از جنگ و بعد از جنگ، افزایش قیمت‌ها چجوری بوده؟ به شدت زیاد. مثلا درصد میتونی بهم بگی؟ میتونم بگم 20% رو هر گوشی. 20% رو هر گوشی حداقل. حد اکثر حد اکثر 100 میلیون. 100 میلیون روی گوشی. کدوم گوشی؟ 16 پرو مکس آیفون. دیگه پرو مکس هم دیگه خدمتتون که عرض کنم بستگی به خود جنسیت و رنگش داره. از 175 میلیون قبل از جنگ الان اومده رو اولش 270 265. 17 پرو مکس بدون ریجستر. رجیستر چند اومدن چند میشه؟ از 320 میلیون اومده رو 420 میلیون. فقط ریجستر خالی؟ ریجستر خالی الان فقط 110 میلیون گمرکیش. 35 میلیون از ثبت پاس. شوخی میکنه. یعنی یه گوشی بخری هم قیمتش باشه بیای پول ریجسترش بدی یا عملاً داری پولی 13 نرمالی میدی فقط به خاطر ریجستر. تو گوشی داری می‌خری حالا. آره. حالا بیننده از من ریجستر رو بهتون توضیح میدم بعدش. خب حالا بیایم روی مثلا یه سامسونگ پرچمدار مثال بزنیم. پرچم دارم میتونم S25 اولترا رو بهتون تعریف کنم که چجوری رفتی بالا. هر روز 195 میلیون 200 میلیون الان رو اولش 300 تومن. و بازار به شدت بدی داره. اگر می‌خوایم بخریم واقعا پیشنهاد نمی‌کنم. S26 اولترا بدون ریجستر بخره خیلی بهتره. بدون ریجستر میفروشن؟ پس اونم ریجستر 175 تومن. عجب. شام پس ریجستر تو شد. آره هم ریجستر بردارم میتونم بدون ریجستر برداره. اگر میخوام بدون ریجستر بردارم خودشون ریجستر کنن خیلی به نفعشون. تفاوت قیمتی اولش 60 70 میلیونی داره. خب بیایم رو موبایلای میان رده مثلا شیائومی و اینا. خب یکی به اون مثال شیائومی رو من اصلا بهتون پیشنهاد نمیکنم. نمیدونم. فقط اگر واسه استفاده باشه. ما واسه خرید فروشش نه. تفاوت قیمت رو بدیم. تفاوت قیمت آنچنان نداشته شیائومی. فقط رو سری مثلا نوت 14 پرو پلاس، نوت 15 پرو پلاس، پرو ایکس 7 پرو اینا یه افزایش داشته. عجیب. اوضاع بازار چطور؟ به شدت بد. مثلا آخرین فروشتون مثلا مال کی بود؟ 3-4 روز پیش. 3-4 روز پیش. اجازه است بپرسم چقدر فاکتور زدید؟ چقدر فاکتور زدم؟ 4 روز پیش. ما قبل این موضوع تقریبا روزی 7-8 تا فاکتور می‌زدیم. 4 روز پیش من 17 پرو مکس می‌شد. 17 پرو مکس. ولی خب بعد 3 روز. یعنی 3 روز خواب عملا. 3 روز خواب ولی 17 پرو مکس بعدش هم الان دیگه داریم میشینیم اینجا رو در گله خودمون برمی‌ریم. امروز مشتری آنچنان نبوده درسته؟ امروز نه. امروز دیگه این نفر رو نمی‌بینم سوال می‌پرسیم. بازم خیلی بدی داره الان. خرید و فروش بین خود مغازه‌دارا و عمده فروشا چطوره؟ دلال آره، دلال بازارشون هست. اون هست. آره، دلال بازارشون هست. واسه ما یک آقا مثلا بیشتر مشتری یوزر مثلا چیز نکنیم. ما بین همکارام تک و توکی مثلا فروش داریم رو جانبی ها مثلا گلاس بک کاوری چیزا فروش داریم. خودشه بازی به جانبی ها هست. گوشی استاپ فعلا. بعد دخلتون با خرجتون هم میخونه الان مثلا از اجاره و اینا عجیبه. ضرر پس الان. میگم این جنس از کجا میاد؟ شاید از کجا میاد؟ قبل این موضوعات از جنگ از دبی می آوردیم. یعنی مثلا فیفتا مستقیم میمد دبی چون بعد جنسا میرن تهران باز برمیگردن شیراز یعنی. اونا جنسای شرکتی ان. مثلا خودمون بعضی مثلا قبل این موضوعات کلا فلوم اکتیوا رو خودمون مستقیم از دبی می آوردیم، سری 17 مستقیم از دبی می آوردیم. دیگه مرز بسته شد بعد این موضوع بیشتر مثلا عمده فروشا از بانه از بانه می آوردن. اینا مثلا رو 17 مثلا به درهم محاسبه میشد، قیمتاش مناسب تر بود. بانه دیگه به درهم محاسبه نمیکنن، به دلار محاسبه. عجب. بازار چیزای صوتی بلندگو و کلا صوتی تصویری چطور؟ بازار صوت تصویرم بگی نگیره. اینا مثل گوشیه. مثل گوشی نیست ولی مثل گوشیه. مثل گوشی رفته بالا و آره. مثلا بره بهتون مثال بزنم JBL. مثلا یه JBL قبل جنگ و بعد جنگ مثال برام میزنی؟ 320 مثلا قبل جنگ من 320 رو 48 میلیون 50 میلیون قیمت دادم. الان 77 79 80 میلیون. الان 120 شو قبل از جنگ 35 میلیون 33 میلیون قیمت دادم. در عرض چند ماه؟ در عرض چند ماه؟ بعد جنگ. موقعی که جنگ شروع شد 3 ماه. وحشتناکه. 54 تلفا قیمت چه؟
برنده مثلا مثل برودو رو بردارن خیلی بهتره، برودو و ایسکا اینا رو بردارن خیلی بهتره. مثلا ارزش خرید نداره الان 320 کلنگ جیبی. چجوری میگذرونید؟ میای مغازه میشینین دیگه تو شب اگر مشتری اومد چجوری بگذرون. خب دیدیم وضعیت بازار رو، اصلا جالب نیست، اصلا. همه کسب و کارها ضربه خوردن، همه کسب و کارها داغون شدن، ولی بازار موبایل اصلا، بازار موبایل، لپتاپ، کامپیوتر اصلا عجیب و غریب، چون بیشتر اینا از دبی می اومدن که دیگه ما دبی رو هم زدیم و صادرات و واردات به دبی ممنوع شد. نمیدونم چی بگم، امیدوارم فقط بگذره. خب توی کانال زیر میتونید عضو بشید. توی کانال زیر ما اطلاع رسانی ها، نظرسنجی ها، اگه خواستین با من و محمد در ارتباط مستقیم باشید میتونید عضو بشید و در جریان باشید و با ما صحبت کنید. و کانال ما 4 ماه هیچ تولید محتوایی نداشت، 3 ماه جنگ و 1 ماه دیما. برای اینکه کانالمون به روز قبل به رونق قبل برگرده، واقعا به حمایت شما نیاز داریم. لایک و کامنت اصلا فراموش نشه. حتی اگه ویدیو رو دوست نداشتین نظرتون رو برامون پایین کامنت کنید. همین. امیدوارم حال دلتون خوب باشه هر جا که هستی. شما حرف پایانی؟ قربونتون برم. امیدوارم همه چیز بهتر و عالی‌تر بشه، کسب و کارها ردیف شن و بتونن دخل بزنن واقعا توی وضعیت دلار. ان شاء الله. با امید خدا. این هم رفیق همون خوش صدا بود که جگر برم. دستش در نکنه، امروز هم با ما همراه بود. خدا نگهدار.